اگه میخوای خوشمزه ترین مرغ زندگی تو بخوری باید این ویدیو رو نگاه کنی. Come on in the kitchen's bright, cooking joy from day to night. Every dish a tasty song, let's cook together, come along, bang bang. سلام، من نسیمم، به یه ویدیو دیگه خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام خوشمزه ترین مرغی که توی زندگیتون خوردین و توی هواپز درست کنم. بیاین با هم ببینیم چطور درست میشه. سس سویا در حدی که کف ظرف رو پر کنه. اگر دوست دارین تند بشه میتونید بهش یه سس تند بزنید یا حتی میتونید از فلفل قرمز استفاده کنید. یه قاشق غذاخوری پودر پیاز بهش اضافه کنید، یه قاشق چایخوری گرانول سیر و یه دونه برگ بو. کلاً مواد رو با هم مخلوط کنید، یه قاشق غذاخوری روغن زیتون بهش بزنید، روش رو بپوشونید، بذارید تا جایی که میتونه توی یخچال بمونه، هر چقدر که وقت دارین. وقت اینه که بذاریمش توی ایرفرایر. از سسی که مرینیت کردین حتما روی مرغ بریزین چون باعث میشه که نرم و لطیف بشه. کلاً 18 دقیقه با درجه 180 باید بپزه. بعد از 9 دقیقه حتما مرغ رو پشت و رو کنید، بذارین اون طرفش هم دوباره 9 دقیقه بمونه و خوب بپزه. یه سالاد خوشمزه درست کنید، این مرغ رو روش بذارید و روش هم پنیر پارمزان بزنید. بسیار بسیار خوشمزه میشه. نوش جونتون. چطور بود؟ امیدوارم که دوست داشته باشین. حتما با این روش مرغ رو مرینیت کنید، درستش کنید. بسیار خوشمزه و لذیذه و خیلی هم نرم و لطیفه. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنید، به کانالم سابسکرایب کنید. هر چهارشنبه ساعت 8 شب همینجا منتظرتونم. خدافظ. بسیار خوشمزه و لذیذ، نرم و لطیف.